آهسته آهسته جهان برای رفتن اشرف غنی احمدزی از قدرت به اجماع نظر می رسند. همچنان پیش شرط طالبان برای صلح رفتن غنی یا تشکیل حکومت طالبانی. به نام خدا و با درود و سلام یک بار دیگر خوش آمدید به یک دیگر از ویدیوهای کانال اسمارت استارز. امید تا آخر ویدیو ما را دنبال نموده کانال ما را سابسکرایب و زنگ آگاهی را فشار دهید. آهسته آهسته جهان برای رفتن اشرف غنی احمدزی از قدرت به اجماع نظر می رسند. در اعلامیه مشترک کشورهای امریکا، انگلستان، فرانسه، ایتالیا و نروژ برای اولین بار تاکید بر ایجاد یک حکومت انتقالی همه شمول و آتش بس دارد و این اعلامیه برای اولین بار برای اشرف غنی احمدزی تفهیم می کند که وقت رفتن از قدرت فرا رسیده است. از اینکه کشورهای تامین کننده منابع مالی قوای مسلح است، ندیده گرفتن آن از جانب اشرف غنی احمدزی شاید بسیار گران تمام شود. اشرف غنی احمدزی در میان مردم افغانستان جایگاه پایگاه و اعتباری ندارد و اگر پشتیبانی دوامدار خارجی ها را هم از دست بدهد دیگر راه جز رفتن ندارد. برای مردم افغانستان هم رفتن اشرف غنی احمدزی بهتر از ماندن آن است، زیرا اشرف غنی احمدزی نه توان دفاع از مردم را در مقابل طالب دارد و نه اجازه میدهد که مردم در مقابل طالبان بسیج شوند. اراده سرکوب طالبان نه تنها در حلقه ها تنگ قدرت در درون ارگ وجود دارد، بلکه از ایجاد قدرت در مقابل طالب در حراس هستند. حلقه تنگ قدرت در درون ارگ پیش از این که روی سرکوب طالبان فکر کنند، روی ادامه قدرت برای جمع‌آوری ثروت فکر می کنند. اگر جامعه بین المللی جمع سیاسیون افغانستان روی یک اداره عبوری و آتش بس در افغانستان به توافق برسند، این یک گام مثبت در راستای حل منازعه افغانستان است تا در یک طرفه قضیه اداره عبوری و مردم افغانستان باشد و در جانب دیگر قضیه طالبان قرار بگیرند و روی آینده افغانستان بحث نمایند. در هر کجای افغانستان که طالبان و پیروان طالبان اکثریت را داشته باشند طالبانی زندگی نمایند و در هر کجای افغانستان که مخالفان طالبان اکثریت داشته باشند آنگونه که میخواهند زندگی نمایند. همچنان به شرط طالبان برای صلح رفتن غنی یا تشکیل حکومت طالبانی. بدیهی است که به هر اندازه که جنگ گسترش پیدا کند صلح تضعیف می شود. این همان وضعیتی است که اکنون در افغانستان به وجود آمده است. در این میان اشرف غنی و گروه طالبان همدیگر را مانع صلح می دانند. آقای غنی طالبان را به عدم اراده برای دستیابی به توافق سیاسی متهم می کند و طالبان نیز متقابلا او را مانع در مسیر صلح می دانند و اعلام می کنند که تا زمانی که او در قدرت حضور داشته باشد صلح برقرار نخواهد شد. در همین راستا سهیل شاهین عضو هیئت مذاکره کننده طالبان به تازگی گفته است تا زمانی که اشرف غنی از قدرت کنار نرود و دولت جدید تشکیل نشود صلح در افغانستان برقرار نخواهد شد. شاهین گفته است که طالبان به دنبال انحصار قدرت نیستند و صلاح خود را زمان به زمین خواهند گذاشت که یک دولت جدید قابل قبول برای همه از راه مذاکره به میان آید. او گفته است من میخواهم روشن کنم که ما با انحصار قدرت باور نداریم، زیرا هر دولتی که در گذشته در صدد انحصار قدرت در افغانستان بوده است دولت موفق نبوده است. شاهین افزوده است که حکومت اشرف غنی سازش نمیخواهد بلکه خواستار تسلیمی طالبان است. وحید عمر مشاور ارشد ریاست جمهوری اما در واکنش به اظهارات شاهین گفته است که تاکید به قطع کشتار افغانها پیش از هر نوع بحث جدی‌تر است. عمر خطاب به طالبان گفته است که شما جنگ را قطع کنید، به میز مذاکره برگردید تا تمام موارد را بحث کنیم. او با تاکید بر موضوع گذشته حکومت گفته است
که تغییر حکومت آسان ترین بخش کار است. مردم در یک روز رای می دهند و حکومت نو را تعیین می کنند. در این میان اما پرسش این است که آیا اشرف غنی مانع در مسیر صلح است یا طالبان به بهانه اشرف غنی در صدد برافراشتن حکومت طالبانی هستند؟ این پرسش مهم است و پاسخ به آن به احتمال قوی درنمایی مبهم سیاسی افغانستان را تا حدود مشخص خواهد کرد. طالبان ادعا می کنند که در صدد انحصار قدرت نیستند و تاکید دارند که در گذشته هر حکومتی که برای انحصار قدرت تلاش کرده است شکست خورده است. در این زمینه حق با آنهاست، زیرا آخرین نمونه از این حکومت‌های رژیم امارت طالبانی بود که هم به لحاظ قومی و هم از نظر ایدئولوژیکی کاملا انحصارگرا و توتالیتر عمل میکرد، اما در نهایت به دلیل فقدان حمایت ملی فرو پوشید. نه لزوما حملات طالبان سرکوبگرانه خارجی ها، زیرا پیش از آن که خارجی ها وارد افغانستان شوند بساط رژیم امارت طالبانی برچیده شده بود. نگرانی دیگر این است که کناره‌گیری اشرف غنی از قدرت صرفاً بهانه از سوی طالبان باشد و آنان در پوشش این بهانه برای برچیدن حکومت موجود و منقضی کردن نظام مستقر و پس از آن برکشیدن نظام مورد نظر خود اقدام کنند. آقای غنی بر انتخابات تاکید می کند و می گوید که انتخابات یکی از بزرگترین دستاوردهای نظام کنونی است و غیر قابل محامله خواهد بود. او همچنین معتقد است که تعیین سرنوشت سیاسی حق مسلم مردم افغانستان است و آنها باید رهبر آیندهشان را انتخاب کنند. آقای غنی حتی برای برگزاری انتخابات زود هنگام هم اعلام آمادگی کرده است، یعنی پیش از آن که دوره ریاست جمهوری قانونی او به سر برسد انتخابات برگزار شود و در آن نماینده طالبان نیز به عنوان یکی از نامزدها شرکت کند. او در عین حال تاکید کرده است که در روند انتخابات مورد نظر خود شرکت نخواهد کرد و به این ترتیب خواسته های طالبان مبتنی بر کناره‌گیری آقای غنی و تشکیل حکومت جدید عملاً تحقیق پیدا می کند. با این حساب هیچ مانع دیگر نباید در مسیر صلح وجود داشته باشد. نکته قابل تأمل اما این است که طالبان میگویند تا زمانی که آقای غنی رسما کناره‌گیری نکرده است آنها تن به آتش بس نخواهند داد. با اظهار امتنان تا آخر ویدیو ما را دنبال نمودید. اگر میخواهید که از تازه ترین خبرهای افغانستان و جهان آگاه شوید پس لطف نموده کانال ما را سابسکرایب و زنگ آگاهی را فشار دهید تا ویدیوهای بعد درود همه شما. بدرود.